اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، امروز میخواهیم یک بیماری اخلاقی که مربوط به فکر انسان است و وقتی که در فکر انسان جای کدی بیماری اخلاقی بدگمانی اعمال انسان هم یعنی بروز میده. این انسان که ممکنه که گناه دیگه هم که انجام بده، او بدگمانی است. بدگمانی یک قسم بیماری اخلاقی و فکری است که دمنی وجود یگو کس که است جای میگره. یک انسانی بدگمان کی است؟ زنی من انسانی بدگمان کسی است که برداشت های ذهنی و افکار خود از رفتارهای دیگه میگیره. یعنی مثلا یگو کس اگر گیرش یگو گپ زد، یگو کار انجام داد، یگو عمل انجام داد، این ازو که است یک برداشت مونه، یک ازو که است یک گواره که است د ذهن خود که است جای میده و او منفی که است جای میده. یعنی برداشت هایی که است منفی از رفتارهای دیگه ایرمگه انسانی بدگمان. یعنی هر کاری که افرادها انجام میده او رو منفی نیست نگاه مونه. حتی ممکنه که بنده خدا یا دوستو یا انسان که اگر زن داره یا اگر انسان شویشی او کار که انجام میده یا او گپ که میده، خب او ممکنه یک نقطه‌ای و همون دایرکشنی مثبت هم داشته باشه، لیکن انسانی که در بدگمانی مبتلا هسته این همیشه که است منفی سوچ مونه و منفی که است از رفتار که است برداشت مونه و این انسانی بدگمان. واقعا اگر سیمون نکته ای که اگر یک بیماری است، اگر به موقع علاج نشنه، تمام روح بدن و جسم انسان را در بر مونه و انسان روح و جسمش گرفتار از این بیماری میشه و از خود یک بلوک دیگه مشکلات هم که است ایجاد مونه که پناه بزاد پروردگار عالم انسان را نابود مونه. هم روح انسان را نابود مونه، هم بدن انسان را نابود مونه، هم زندگی انسان را که انسان در این دنیا زندگی مونه او را نابود مونه و تباه و برباد مونه. بدگمانی در مرحله دوم اگر تو کنی چند قسم است. یک بدگمان انسان که تو منیدم در روایات او یکی در رابطه به خدا بدگمان است. خدا مرچر غریب کده، خدا مرچر کست پیسه نمیده، خدا کست چر مر بری مصیبت میره، خدا چرا اینی کار کرد، خدا چرا اینی کار کرد. هر روز برای خدا کست ای گپ میزنه و نالو فیخانش کست زیاد است. ما چر ناجور استم خانیز ما چر ناجوری مایا ای د خلاف پروردگار هم بدگمان است و کلانترین گناه د برای زی که انسان نسبت به خدا بدگمان باشه. پناه بزاد پروردگار عالم الله اکبر انسان را خدا بچاو کنه. یک دو انسان که است بدگمان است نسبت به افرادها و انسانهای دیگر. همونطور که گفتم خود تعریف بدگمانی را اگر تو کنه رفتارهای انسانها را برداشت مونه، برداشتهای منفی و غلط. ای دو سیمنا چیزی که مثبت یعنی ضروریه که انسان ای را داشته باشه، پروا نداره مگه انسان بدگمان باشه. او بدگمانی به خود انسان است. انسان نسبت به کارهای خود بعض اوقات بدگمان باشه. ای البته تکرار کد سلف کانفیدنس تکرار کد اعتماد به نفس نداره، بلکه انسان کارهای خود بدگمان باشه که بایی ما گبر که درو میزنم آیا برای خدا درو میزنم یا نمیزنم. روابط از مکه دی افراد ها است از خاطر چیه؟ دوستهایی که ما دوستی منم که افراد ها از خاطر چی دوستی منم؟ هر خور باید مواظب شی، باید باشه نسبت به سوی زن که است داشته باشه. البته انسان ساعت د مختلف کرایسیس هایی که دمونی یک اجتماع پیدا میشه نسبت به مسائل سیاسی، نسبت به مسائل امنیتی، اون انسان باید بدگمان باشه نسبت به حالات که به این نشنه گو واقعی که رونما میشه. مثلا امروز در قندهار دماکه شد. خب اگر مردم بدگمان بود نسبت به طالبان، نسبت به ماحول، خب سکیوریتی خود دیست میگرفت که خودکشی جاهلی خوشک مقدس نمیاد خود اوراو کنه و از تقریبا چند صد نفر به شهادت برسه. نسبت به نفس ماریخ انسان باید بدگمان باشه، نسبت به دشمنان دین باید بدگمان باشه، نسبت به منافقین که است باید بدگمان باشه، نسبت به افرادهای سیکولر باید انسان بدگمان باشه که اونها اگر یگو جمله بسیار جانانه میزنه انسان باید بگه پس پشت از یگو اهداف شیطانی که است کارفرما هست. اگر یگو کامریت کمونیست که است چی دختر باشه چی مرد باشه اگر یگو خوب گپ میزنه او را انسان باید بدگمان باید باشه که خدا نخواسته این هاست خود بعض اوقات زنجیر تسبیح ولی است. درسته که بعضیایش که است یک تصویر خوبصورت شرکت تو موش متوغنی، لیکن پس پشت از هزار زنجیر دیگه است که کچین است که دیگه که اونجی اهداف پلید و شیطانی که است داره. لذا انسان در زمان جنگ کد منافقا که سیکولر افراد که از نه انسان میتونه گمانی بد که است کنه نسبت به رفتار شی، نسبت به کرداری از اینه، لیکن نسبت به اطرافیای خو، نسبت به دوستای خو انسان نباید بدگمان باشه.
در مرحله از بعد که ما درباره بدگمانی که صحبت کنی او که عوامل بدگمانی چیه؟ انسان چرا از انسانهای خوب، چرا از دوستهای خوب انسان بدگمان میشه؟ یک، انسان همیشه گرفتار وسوسه شیطان میشه. شیطان مو شمور اله نمیده زنی من. شیطان دوستی ها را که است خراب مونه، شیطان روابط ها را که است خراب مونه. یکی از راههایش همی که بنستو نسبت به رفتار از و نسبت به کردار از و گمانی بد که است پیدا مونه. یک. دو، انسان اگر همنشینی با بدان که است کنه، بد انسان ها همنشینی کنه، دوستای بد را انتخاب کنه، همیشه اونها چون کردارشی بدسته منه و بین استو هم بدگمانی پیدا مشنه. سومی که انسان کوشش کنه که اگر افرادهایی که نسبت به استو بدگمان است خود را در معرض تهمت قرار ندی. مثلا شوهر نسبت به زن خوب بدگمان است، علی زن ازی که است وظیفه‌اش است که کاری کنه که بدگمانی شوهر خود زیاد نکنه. یعنی کدی نامحرم ها را خنده مزاق، کدی بچای خالی خو، کد بچای تاتی خو، کدی دیگه افرادهای نامحرم که دکاندار در آزادانه خیال نکنه که شویش وقتی بینگن منیش بدگمانی زیاد شنه. لذا کوشش کنه که اتقوا من مواضع تهمه، از جایگاهی که تهمت در برش مایا از اون که است باید ای فرار که است کنه. سیمنا چهارمنا ای که انسان منیش ضعف نفس واقع است، انسان نفس رو باید تقویت کنه. پنجم، انسانی که در بدگمانی متهم میشه او انسان های بخیل است. و ششم، کلانترین نشانی بدگمان انسان ها اویه که یکی از نشانی های نفاق است که انسان اگر در بیماری نفاق مبتلا شد او حتما بدگمانم هست. پروردگار عالم مورا از این صفات رزیله و خصوصا از این صفات رزیله مورا بچاو کنه و در حفظ و امان خوبیله. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.